بینندگان عزیز، با مشروع خبرها در خدمت شما هستیم. همکارم خبرهای ورزشی را به سمع و نظرتون میرسونه. سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. سلام، امیدوارم که روز خوبی رو شروع کردین یا دارین سپری میکنین یا دارین به پایان میرسونین و هر جا که هستین شاد و سلامت باشین. خیلی از شما ممنونیم که به ما اعتماد کردین، تا اینجا دنبال کردین کانالمون رو و کامنت میذارین، لایک میکنین و همینجوری ادامه بدین. ما خیلی خوشحال میشیم. چرا امروز این ویدیو رو این شکلی شروع کردیم دوباره؟ به خاطر اینکه خب سفر ما تموم شده و یعنی داره تموم میشه با این قسمت. خواستیم حالا یه توضیحات ریزی رو با شما به اشتراک بذاریم، شاید به درد شما هم بخوره یه روزی. فکر میکنم دو سه تا کامنت بودش که حالا ما خیلی کامنت نداریم، کلا مستضعفیم، ولی دو سه تا کامنت بود که میگفتش که در مورد هزینه‌های یه مقدار صحبت کنیم که مثلا غذا قیمتش چقدر بود و ما می‌خوایم کلاً توضیح بدیم در مورد هزینه‌ها، اینجوری بتونیم یه دید کلی از سفر و چیزایی که تو سفر باید بهش دقت کنی به شما بدیم. من یه لیستی تهیه کردم، از همونجا فکر می‌کنم شروع بکنیم. آره، چی شد که این سفر انتخاب کردیم؟ به خاطر همکار و بیشتر به خاطر اون انگیزه و علاقه خودمون. اول خب بالاخره اولین قدم علاقه است به دوچرخه سواری یا همچین سفری رو تجربه کردن و ثانیاً هم یکی میخواد که تشویقت کنه، یعنی مشوقت باشه که فکر کنم. آره، من یه دوره کارآموزی خانم مارینا بود، من خیلی کمک کرد. ما در مورد دوچرخه خیلی بحث میکردیم، بهم گفتش که خب چرا نبین آلپ آدریا. این همکارمون این کتاب رو به ما معرفی کرده بود. این کتاب رفرنس اون جاده آلپ آدریا هستش. این مال خود سیکلوویاه. بعد سیکلوویا کسی که این جاده رو، حالا نمیدونم دقیقاً ساختارش چه شکلیه، ولی همون جاییه که فایننس کرد و خب بالاخره نقشش رو منتشر کرده. این کتاب به این شکلی که توش پر نقشه است، بعد هر صفحهش یه تیکه از راه نشون میده تا برسه به پایان به همراه و در کنار صفحاتش، این صفحاتی که نقشه رو میبینین، میتونین از جذابیت‌های مسیر تو اون قسمت لذت ببرین. مثلا هتل اینا رو معرفی کرده توش، یا مثلا هر روز چقدر معقوله که طی بکنین تو این سفر که نه زیاد باشه نه خیلی کم باشه که خیلی طولانی بشه سفرتون. آره، مثلا اینجا میاد میگه که تو شیبر مسیر چه جوریه. شما میتونید ببینید مثلا خب اولش قراره حال کنیم و مثلا سرپایینی بیایم، بعد میریم اونجا، بعد امروز اشغاله مثلا سرب می‌کنیم میریم پایین، ولی خب یه جا من همش میشستم نگاه میکردم، وای روز اول سخته، روز دوم سخته، روز سوم سخت‌تره. سعی کردم واسه خودم تجسم کنم که چه چیزایی منتظرمه. خب ما با این اپ کوموت نقشه جامون رو پیدا می‌کردیم. خیلی از این استفاده می‌کنن، ولی تو این کوموت شما اگه بگردین آلپ آدریا تو اونجا هست. خیلی از این مسیرهای معروف اروپا، آمریکا یا جای دیگه اینجا هست. ما خیلی رو دیدیم که با این کتاب دارن اونجا جا پیدا میکنن. نکته مثبتش اینه که وقتی شما با کامپیوتر سفری با گوشی میرین نمیبینین که اون جذابیت مسیر کجاست، ولی خب طرف میگه که او قراره که برسیم به اینجا، مثلا اونو میفهم، اونو یادش میاد، ولی خب یه مقدار سخته. من اصلا یعنی به نظر من یه هنر نقشه خوانی باید داشته باشی که خودم تو گوگل بعضا انقدر دور خودم میچرخم. خوشحالیم که این اتفاق افتاد. من که خوشحالم. آره، اولا که شروع سفرهای آینده بود، امیدوارم، یعنی خیلی دوست دارم که اینو ادامه بدیم. آدم تو هر مسافرتی یه چیزای جدید یاد بگیره. حالا بخواد با دوچرخه هم از همه کوچه پس کوچه‌های شهرهای کوچیک هم بگذری، خب بالاخره یه تجربه خیلی جالبیه که تا الان ما نداشتیمش. و آره، من که خیلی خوشحالم. اولین تجربه سفر طولانیه منه. خیلی اطلاعات اومد رو مغزمون، یعنی واقعا
فکر می‌کنم که تو سفر آخر من گفتم یکی مونده به آخر، انقدر اطلاعات زیاد بود مثل دوران بچگی هم بود و خیلی خیلی جذاب بود واسم. صبر رو یاد میده به آدم اینجور مسافرت که هر روز مثلا وسایلشو ببنده رو دوچرخه، بعد آخر روز دوباره باز کنه، وسایلشو بریزه بیرون تو هتل مثلا یا هر جایی که میمونه و دوباره جمع کنه، دوباره هر روز همین کار رو تکرار بکنه. نمیدونم یه هفته یا 2 هفته قبل سفر بود، ما داشتیم پیش‌بینی‌ها رو نگاه می‌کردیم، بعد دیدیم که قراره کلش بارون باشه. گفتم یا اول چیکار کنیم؟ بریم عقب بندازیم. بعد این کارش نمیشه کرد، یعنی سعی کردیم که خودمون رو برای بارون آماده کنیم، منتها تو این آمادگی شلوار ضد بارون نخریدیم. ولی شاید روز سوم به درد ما میخورد اگر داشتیم، یعنی زانوی من نداغه شاید اونجوری درد نمیکرد. آره من فکر می‌کنم خیلی راحت میریم و دیگه میرسیم و مثلا اون تایرم هم تازه بس کرده بودم. روز اول ما رفتیم با این دوچرخه سواری و تایر خیلی سنگینه اصلا. آره دقیقاً اصلا انگار چسبیده به زمین. انگار ما قبلش چیز داشتیم، ماراتون ریسر داشتیم. ماراتون ریسر خیلی نازک و 36 میلیمتری 38 میلیمتریه اصلا روون. اینی که بس مگه میره. آره تو زالتبورگ هم بود اولین بار که با این لاستیکا داشتیم دوچرخه سواری می‌کردیم، یعنی من یه لحظه گفتم دیگه من نمیتونم، واقعا نمیتونم ادامه بدم احتمالاً با این. ولی خب حالا کم کم نمیدونم عادت کردیم یا لاستیکا کم کم یه خورده شدن و روون‌تر شدن. نه لاستیک نو. ولی آره خیلی میچسبید اصلا تو اشد نمید. ولی خب روز فکر میکنم سوم بود، کجا بود ما داشتیم میرفتیم با توفگاستان، اصلا اونجا بارون اومد، باد اومد، سربالایی بود، سرد بود، اصلا یه وضعی شده بود. خب روز اول چه شکلی بود؟ ما روز اول وسایل‌ها رو بار ماشین کردیم و رفتیم و زدیم و رسیدیم به سالزبورگ. بعد اونجا خیلی سالزبورگ قشنگ بود، اصلا برین اون قسمت رو ببینین که واقعا سالزبورگ خوشگله. یادم میخوام بگی اونجا خیلی سالزبورگ بود. خیلی سالزبورگ بود. بعد روز دوم ما از زالتسبورگ توی آفتاب شروع کردیم و رسیدیم به اون عجب منظری. واقعا فکر کنم از نظر منظره طبیعت اگه بخواین اتریشو ببینین قسمت بیشوفسهافن قسمت دوم بی‌نظیر بود. یعنی کنار رودخونه زالتساخ میرفتیم و کنار اصلا یه تیکه‌ای داره که من با درون فیلم گرفتم، اون تیکه بی‌نظیره، یعنی حتما ببینین. بعد اون روز توی ما جاده‌های بین شهری اذیت شدیم، مثلا نیلوفر کنم. آره جاده خیلی خطرناک بودن بعضیاشون، مخصوصا یه جاده‌ای که ما فقط داشتیم تو جاده اصلی ماشینا میرفتیم، از ترس اینکه حالا وایستم یا سریع فقط میخواستم اون جاده تموم بشه. یه آدم ترس وقتی یکی دنبالش کنه میدو از با نهایت سرعتش. آدم وقتی استرس داره فقط میگه برم که تموم بشه. نمیتونم زمان ببریم. اون روزم جز روزای قشنگه، فکر کنم این روزم آفتابی بود نسبتاً، ابری شد ولی روز قشنگی بود. اونجا هم خیلی کلاً همون دور و بر آلپ خیلی قشنگ بودن، یعنی فکر کنم 3 روز اول مناظر عجیب غریبی داشتن. آره اونجا بود که تو سربالایی دقیقاً این اولین سربالایی بود که ما شروع کردیم که یه سربالایی طولانی البته. بعد هی میگی تموم شد و هی ادامه میدی میگی وای خدایا دوباره. آره داشتیم کوه رو میرفتیم. اصلا اونجا هم یه حال بدی داشتم. و شیبای بالای 10-12% با اون همه بار یه مقدار چالش برانگیزه. بار هم واقعا یه پوان منفی. آها قبل اینکه ما این روزو شروع کنیم، این باتوفگاستان یه شهر واقعا جذابیه.
بادوفگاستاین و بادگاستاین جفتشون. آره کلا این گاستاین خیلی قشنگ، یعنی بهش میگن ترم باد، یعنی باد وقتی میاد سر شهری یعنی از این چشمه های آب گرم داره، مثل سر این مثلا. بعد اونجا هم اینجوری بود که خیلی البته شبیه استخر بودن، خیلی مدرن بودن و اینا. مثلا گاو میشکاری نبود. البته اونا هم الان مدرن شدن فکر کنم دیگه، اون ساخت قدیمیش آدم گاو میشکاری عوض بشه من نمیدونم اصالتشه. بعد منظره آلپ داشتن، فکر کن تو آب گرمی، بعد جلوت کوههای آلپ رو میبینی با کلی برف روش. و خب بادوفگاستاین این روزی بود که چالش برانگیز بود، این سرد و سخت و بارونی، واقعا سخت بود، مسیر سربالایی عجیب غریب، سرد بود، فکر می‌کنم 7 درجه و اینا دیدیم ما، و بارونی هم بود. دوست داشتی تو خیلی؟ آره واقعا خیلی زیبا بود. نه واقعا منتظر بودی که بعد قطار شرایط بهتر بشه، ولی همینطوری شرایط داشت بدتر میشد. و حالا بد که نگیم، سخت، نسبتا سخت بود نسبت به روزهای قبل. فکر می‌کنم یه 4 کیلومتر بود، میانگین سربالاییش 8-9% بود، یعنی فکر میکنم نزدیک 400 متر ما همینجوری رفتیم بالاتر. یه جایی بود که واقعا برای همه دوچرخه سوارا چالشی بود، بجز کسایی که ای بایک سوار می‌شدن. یعنی آره اصلا با ای بایک اصلا هیچ مسئله نیست. یعنی یه صحنه هست فکر می‌کنم دقیقه 2 آلپ آدریه 4 برین اونجا رو ببینین، یه صحنه هست که یه BMW میره بالا، اون وحشتناکه اون سربالایی. چون امیدوار بودیم که داریم میریم برسیم به قطار و سربالایی اونجا تموم میشه، من یه انرژی داشتم، یعنی یه امیدی داشتم که اوکی همین 500 متر رو برو، همین چند کیلومتر بود تا قطار؟ 15 کیلومتر بود. حدود 15 کیلومتر از هتلمون تا قطار فاصله بود و اکثرش هم سربالایی بود. آره خلاصه که هیچی دیگه، رفتیم رسیدیم به قطار و بعد تازه دیدیم که آقا خیلی کار داریم. بعد از روز پنجم دوباره یه مقدار هوا تلطیف شد دیگه، آفتابی ابری شد، هوا خب آفتابی کاملا که خیلی چیز نبود، دوست نداشتیم، ولی خوب بود. آخرین روزی بود که حالا قبل از پازتون از این دوچرخه سواری کنیم، چون بعدش من دیگه حالا امروز من شاید بهتر بود که دوچرخه سواری نمی کردم، ولی به اون شدت درد نداشتم. ولی آره اون روزی هم بود که درون رو من بهتر بود نباید رفتیم تو شهر ویلاخ رد شدیم، رفتیم آرنولدشتاین، وای اون تیکر من فکر می‌کنم توضیح دادم، واقعا خسته شدیم. رفتیم آره می‌خواستیم بریم هتل کنار اتوبان بود، بعد ببین با چه مصیبتی بعد پیدا نمی‌شد این هتل، اصلا نمی‌دونم کجاه، اصلا یه تابلو نبود. آره تو گوگل که زده بودیم دقیقاً ما اون قسمتی که وایستاده بودیم نقطه چین کشیده بود تا هتل. بعد راه رسیدن به هتل فقط از اتوبان بود، راه آسفالته هتل فقط از اتوبان بود. یه مسیری بود که مسیر خاکی بود، برین اون قسمت رو ببینیم. رسیدیم به روز ششم، به روز پنجم، قسمت ششم که اونجا دیگه درد زانو عمون نمیده و راه افتادیم با قطار به سمت ونتونه. اولش قرار بود تا یک شهری، تا کجا میخواستیم فقط با قطار بریم؟ آره تلویزو قرار شد تا یه جایی با قطار بریم که دیگه من مثلا نمیتونم واقعا، یعنی بهتره که نریم مثلا. آره من همونجوری که صحبت میکردیم به این نتیجه رسیدیم که خب یه مقدار استراحت کنیم، حداقل بتونیم سفر رو به پایان برسونیم، که اینجوری هم شد خوشبختانه. رفتیم به ونزونه، اونجا تونستیم خب یه مقدار ویدیوهای بهتری بگیریم از شهر، یعنی پیاده و با درون. من فکر می‌کنم اون قسمت یه نمایی از اون ایتالیای قدیمی هم به ما داد، هم میتونه به شما بده. پیشنهاد می‌کنم اون قسمت رو ببینین اگر ندیدین. یه شهر 2000 نفریه که محصور به دیوارای قدیمی مال 1000 سال پیش خودش و همون شکلی مونده.
خیلی جذابه و تاریخ شهر رو هم فکر میکنم اونجا نیلوفر خیلی قشنگ توضیح داده. و بعد از اینکه ونتانا رو تموم کردیم اونجا یه هتل خیلی خوبی داشتیم. هتل که نبود، ایربی بود، یه هتل خانم یاسمینا بود. مطمئنی خیلی خوب بود هتلش؟ آره دستشویش بیرون. آره. خب یعنی دستشویش بعد از راه هتل میپریدی میرفتی اونور، دستشویی و حمومش رو خارج از اتاق بود. خانم خیلی خانم خوبی بود، گفتش که آقا خبر بدی چه خبره؟ سفر دوچرخه‌ایت امیدوارم که خوش بگذره بهت، ولی از این خبرها نیستش. چی شد؟ رفتیم و گفتش که فردا طوفانه. بعد از شروع کردم و نگاه کردم این راست میگه. بعد به نیلوفر گفتیم که خب چیکار کنیم؟ من نیلوفرم گفتش نه دیگه ما این روزو با قطار رفتیم دیگه بسه. صبحش آماده شدیم که بریم و اینا، بعد دیدیم نمیتونیم. 5 دقیقه ما زیر بارون نبودیم، یعنی اون قسمت اگه ببینین اونجا تن ما خیسه. آره رفتیم صبحونه بخوریم صبح دیگه همونجا احسان بلیط خرید و سوار قطار شد. بعد رفتیم یه گندی اون خانم لامپرزبرگا، من سلام میدم بهش اگه فارسی بلده، ما اونجا دادیم لباسامون رو بشوره، نمیدونم با چه مایه‌ای شست، اصلا با مایه شست، اصلا چیزی شست، بو میداد لباسا. بعد ما رفتیم رسیدیم به اودینه با قطار، اونجا من دادم لباسا رو شستم، بعد متوجه شدم که دسته این دوربین من شکسته. البته خانم لامپرزبرگا 15 یورو هم پول گرفت. آره خانم لامپرزبرگا خیلی هم گرون میگیری ها. نازش خودمونم بشوریم، من خودم میشستم میرفتم یه پول چیزی. شهرها خوب بود. خب جز اولین شهرهایی بود که ما تو ایتالیا میدیدیم. اون بافت قدیمی شهر بود وسطش، ولی زیاد تر و تمیز و خوشگل خیلی قشنگ نبود، ولی خیابون بیشتر از آسمون آب میومد. پسره بود تو قیافه چشم ما نگاه کرد. آره 2 تا پسر جوون بودن، از این دیدیم پسرای جوون مثلا با هم دیگه مثلا نمک میریزن و اینا. نمک نریزیم. بعد با دوستش تو ماشین بود، فکر کنم مثلا ساعتش 50 بود، یه 10 تا هم گذاشت روش، اومد از جلوی ما رد شد دیگه، ما قشنگ یه دوش گرفتیم. یه تیکه بود که ما بیشتر باعث شدیم که خیس بشیم خودمون. اونجایی بود که میخواستیم برسیم سریعتر به اتوبوس و پیاده رو نبود، باز هم پیاده رو نتونستیم پیدا کنیم و یه تیکه از خیابون بود که پر آب بود، ولی خب نمیتونستی تشخیص بدی که چقدر آبه. فکر میکنم مگه میشید اصلا تو آسفالت آب؟ احسان اولین قدم رو گذاشت آب پاشید هوا، بعد دومین قدم هم گذاشت ادامه داد همینجوری. بعد داشتم میدیدم بعد نسیم به اتوبوس بعد همونجوری دوید دیگه تو همون آبه دوید و خب من دور از پشت سرش میدیدم که خب اونجا آبه، ولی منم باز وای نستادم. بعد من پشت سر احسان همونجوری دویدم چون قشنگ کفشامون پر آب، اصلا یه وضعیتی. وای واقعا دلم می‌خواست یکی اونجا فیلم ما رو میگرفت. اونجا بود که ما یه مسیر خوبی شروع کردیم. ایتالیا جاده‌اش نسبتاً یعنی به لحاظ شیبا، یعنی ما زیاد سربالایی سرازیری عجیب غریبی تو ایتالیا ندیدیم، همینجوری خیلی ولی آلپو که رد می‌کنی نره خیلی صاف میشه، بقیه‌اش ادامه میده. بعد رفتیم و رسیدیم به رودخونه تالیامنتو. رودخونه تالیامنتو خیلی خب همون بلند از آلپ شروع میشه و کنار همون شهر ونتانه ما تالیامنتو رو دیدیم که چقدر پهن بود و آبی بود و پر آب بود. بعد این تیکش که میرسیم دو شاخه میشه، 2 شاخه 600 متر میشه ارزش. بعد خیلی هم میگن که زیر این سنگا با اینکه خیس دیده میشه یه آبی جریان داره. آره خوبه به من نگفت، ولی خب من ندیدیم همچین چیزی، ولی خب نوشته بود. من همش دنبال این بودم که شاید یه تیکه طلایی چیزی ته رودخونه پیدا کنم، ولی متاسفانه نشد. بعد مثل این پارک‌ها قدیما تو پارک‌ها سنگ‌ریزه می‌ریختن، مثل اونجا بود. بعد ما رفتیم و از توش رد شدیم، خیلی مصیبت. ولی روز قشنگی بود، روز گرمی بود و هوا خیلی عالی بود.
رسیدیم اون روزی بود که ما دنبال آسفالت آسفالت. ندیدیم. هر روزی هم که ما دنبال یه چیزی میگشتیم دیگه، یعنی اصلا یه روز دنبال آسفالت بودیم. هیچ روز کامل نبود. 80 کیلومتر سفر داشتیم، با نیلوفر صحبت کردیم، گفتیم نیلوفر خب بریم آسفالت. رو کمد زدم که دوچرخه کورسی، رفتیم تو مسیر آسفالت. بعد ولی واقعا بی‌مزه بود، یعنی اصلا بعد خیلی هر چی میرفتیم هی لوکس‌تر میشد، هی قشنگتر میشد، هی رستوران شیک‌تر میشد. ببینیم، من بنظرم خیلی قشنگه، حتما ببینینش. یه دیدی از ایتالیا بهتون میده فکر میکنم، دیدی که شما توی فیلم‌های ونیز و این دوستان نمیبینید. که رسیدیم ونیز هم که معرف حضور هست. آره دیگه توضیح ندم، چون خیلی ویدیوهای بهتری از ما درست کردن در موردش. این ویدیویی که ما درست کردیم فقط نحوه نگاه من به ونیز بوده. حالا من اینجا قسمتی که نیلوفر از این قضیه خیلی ناراحت شد، انگار مثل یه بچه‌ای که قهر کرده. آره. تو تازه شبش هم داشت یک حال و هوای دیگه ای پیدا میکرد که ما دیگه خیلی خسته شده بودیم و دیگه شاممون اونجا خوردیم توی رستوران و حرکت کردیم. قبل از اینکه قسمت رو شروع کنیم دیگه من توضیح در مورد روز آخر نمیدم و همینجا با آلپ آدریا خداحافظی میکنیم و وارد سفرهای دیگه میشیم. امیدوارم که بتونیم باز هم از این سفرهای طولانی بریم، ولی طولانی متاسفانه وقتی حالا سر کار میری و اینا ممکن نیست، باید یه مرخصی خیلی طولانی بگیری که بتونی حداقل به اون جایی که میرسی ازش استفاده کنی. اینجوری نباشه که همش بری دوچرخه سواری کنی و بعد نرسیده برگردی. ما هزینه ها رو به چند قسمت تقسیم کردیم، به حدود 7 قسمت تقسیم کردیم که قسمت کاتگوری های مختلف: لوازم، خوراک، اقامت، پول نقد که مثلا ما میگرفتیم از بانک، شستشو بوده که چقدر هزینه شستشو دادیم، حمل و نقلمون چقدر بوده و سلامت، یعنی سلامت اون دارو، قسمت های مختلف. خب از روز اول خب از حمل و نقل شروع میکنیم. حمل و نقل ما چقدر بوده؟ خب ما بسم الله الرحمن الرحیم که شروع کردیم توی هایلبرون بنزین زدیم، تو آرنولدشتاین قطار سوار شدیم، بعدش هم بلیط قطار دادیم از ونسانه به اودینه. جمع هزینه های ما یه چیزی بوده حدود 426 یورو، یعنی که حدود 17% کل هزینه هامون رو تشکیل داده. در مورد خوراک، یعنی چیزی که ما طول سفر خوردیم، حالا یه قسمتش تو اون قسمت اقامتی و هتلمون بوده، یه قسمتی اون بوده که خب ما رستوران میرفتیم و اینجور چیزا. 567 یورو ما به خوراک دادیم. قسمت بزرگترین قسمت هزینه هایی که ما رو که تقریبا 50% کل هزینه همون رو تشکیل میده، هزینه اقامت همون بوده، یعنی هتل ها بوده. حدود 1160 یورو ما برای اقامت خرج کردیم. قسمت بعدی قسمتی بود که پول نقد، ما یه بار پول نقد گرفتیم، حدود 200 یورو من توی بیشوفسهافن یا زالتسبورگ گرفتم و همونجا پول نقد رو از اونجا با خودمون بردیم دیگه، من جای دیگه پول نقد نگرفتم. 28 یورو به شستشو دادیم، یه بار توی اودینه لباسمون رو شستیم، یه بار توی خانم چی بود؟ خانم لامپزبرگا و یه بار توی بیشوفسهافن توی هتل خیلی خیلی شیک بود، 6 یورو دادیم و خیلی شیک. و قسمت سلامتمون خب حدود 8 یورو بود، ما خیلی خدا رو شکر هزینه نکردیم. واسه سلامتیمون هزینه نکردیم. جمع هزینه های ما شد 2512 یورو، یعنی شما روزی باید حدود 250 الی 300 یورو در نظر بگیرید وقتی به این همچین سفر میکنید. اگه هتل بمونید خب میتونید. آره من اول همین نمیخواستم بگم که خب بستگی داره که چطوری شما دوست داشته باشین سفر کنید. دوست دارین تو هتل بمونین، دوست دارین همه وعده‌های غذاییتون رو تو رستوران بخورین، همچین چیزای خب خیلی مهمه. بعد رسیدیم، آره بعد خب این شکلی بود دیگه جمع هزینه‌مون. ولی فکر می‌کنم گرون‌ترین روزهای ما روزهایی بود که ما توی
ونیز گذراندیم. از هر نظر گرون بود، حمل و نقلش به شدت گرون، غذا توش گرون، اقامتمون هم از همه جا گرون‌تر. یعنی یه روز تو ونیز شما میریم میگردین حداقل فقط برای اون گردش با 150 یورو در نظر بگیریم. خب خیلی ممنون که تا اینجا ما رو تحمل کردین. من امیدوارم که یه دونه دید کلی ما از این سفرمون به شما تونسته باشیم داده باشیم. اگر بازم سوالی بود حتما به اشتراک بذارید. ما از این مینی اخبارا میایم وسطش میشینیم اینجا برای شما با کمال میل توضیح میدیم و آره امیدوارم که هرچه زودتر بتونیم چند تا برنامه دوچرخه سواری دوباره داشته باشیم. آره. و اگر سوالی دارین بفرستین، اگر ویدیویی دارین بفرستین، هر چی دارین از کجا بفرستین؟ ممکیه. خداحافظ، شبتون بخیر یا روزتون بخیر. وقتتون ما اینجا شبه، ما میگیم شبتون بخیر، شما اگه روزتون بخیر، اگر نصف شبه وقتتون بخیر. خداحافظ. خب ما رسیدیم شهر ویلاخ. ما داریم به مرکز شهر ویلاخ یا ویلاخ یا هر جوری که دوست دارم بگم. شهر خیلی مرتب و منظمه، یعنی واقعا آدم از ایتالیا که میاد نظم و ترتیب و سنگ فرش خوشگل و واقعا فرق داره. یه قانون نانوشته هست تو اروپا که میگه شما هر چقدر دورتر بشین توی شهر از ایستگاه قطار مرکزی، شهر خوشگل‌تر میشه. خب شما ببینید که چقدر ای بایک، چقدر دوچرخه‌های خوب، چقدر رفع سمبولا الان. ایستگاه قطار خیلی قدیمی. اندازه شهر کوچیکه. خیلی بزرگه.